در حوزه غضب چقدر به رسمیت شناختیم هیجانات این بچه. یه ماجرا امام نقل میکنه خیلی جالب، من یه خورده قریب به مضمون میگم. امام میگه یه عالمی بود اهل علم و خطابه و چه یه روز رفت کنار فرات هم طغیان کرده بود بدجور. این بابایی که ملت از این ور فرات میبرد اونور اون قایقی هم بغل غلاف کرده بود دیگه. گفت داداش چند میبری ما رو بر اونور؟ گفت حالت خوش نیست نمیدونی چه خبر، غرق میشیم. گفت حالا در حالت عادی چقدر میبری؟ مثلا گفت 1 دینار. گفت این 10 دینار رو بگیر. یارو میارزه به ریسکش، مزیت سازی کرد براش. هم سوار قایق شد، با اون تلاطم رفتن رسیدن اون طرف، رسیدن گفت بپر باید من میخوام برگردم. گفت خب با هم برمیگردیم. گفت تو خلی ما رو گرفتی. گفت بهت میگم برگرد، یه پولی هم مثلا میدم برگرد. دوباره گفت آقا داستان تو چی بود؟ گفت من خیلی اهل درس و بحثم، قوه غضبم فروکش کرده به سمت جبن داره میره، نیاز به هیجان داشتم. شما اهل بیتو نگاه بکنید، ورزش هایی که به شما پیشنهاد میکنن ورزش های حوازی هیجانی. کسی که تیراندازی کردن میدونن هیچ حسی به اندازه اون لحظه‌ای که گلوله به هدف اصابت میکنه لذت بخش نیست. اسب سواری که شما برید تا ابروهاتون رو تکون میده. اگه شما اسب سوار نباشی فقط 50 متر سوار اسب بشی، اسب دویده ها میای پایین تو نفس میزنی. نورا اسب دویده تو نفس میزنی. هیجان انگیزه. اسب سواری ورزش هیجان انگیزه. یه بار ما رفتیم این پارک دم محلاتی اون طرف، نه شهرک محلاتی، اتوبان احمد، پارک چیه اسمش؟ شهر بازی ماننده بسیج. آفرین. رفتیم اونجا و سوار ترن شدم. ماسک هم زده بودیم و اومدم پایین، یکی ما با ماسک شناخت. گفت آقا شما هم بله؟ گفتم ما هم بله. ما هم دقیقاً بله. نه ماسک کذایی همچین جیبم. خدمت شما عرض بکنم آره آقا اگه خیلی بری تو کتاب و کتابت و فلان خل میشی. احساسات باید همیشه استاندارد و در حالت تعادل باقی بمونی. این نیستش. بگن دوستای ما تعریف میکرد، میگفت حالا یه بخشش مجبور سانسور کنم بیچاره نیست، اینا لو میره کی به چیه اینا. میگفتش که آره برادرشون ظاهرا اسباب کشی داشتن اسباب کشی انجام میدن، صابخونه میاد تحویل بگیره، شروع میکنه به میخ گیر دادن، میخا که دادن. میگه بابا لامصب من کلا 3 تا میخ زدم به دیوار، یکیش برای ساعت و یکی برای چی جای دیگه. میگه خیلی گیر بود. میگه از همین آقایونی بود که اهل درس و بحث و بعد میگه شروع کرد توهین کردن. هی گفتیم تو حق نداری. تو گفت ما میایم اینجا گچ میگیریم درست میکنیم رنگ میزنیم. گفت نه همتون اینجوری چی ما میگه قاطی کردیم 2 نفری گرفتیم تا میخورد زدیمش حسابی همچین نرمش کردیم. گفت پدرتون رو در میارم پوستتون رو میارم از غلطی میخواد بکنه. و اینم بلند شد رفت و میگفت اینم کلید در اسبابم برده بودن، به بامگاه داده بودن، اسبابم برده بودن. بعد از اون زنگ زده بود یارو. حتی این میگفت مثلا زنگ زده بود و این تلفن برش شد. چیکار کرد؟ تشکر کرد. صاحبخونه آقا دمتون گرم، اصلا من انقدر حالم خوب شده که نگو، از موقعی که کتک رو خوردم